رساله رمزی عرفانی عقل سرخ. اثر حکیم و عارف بزرگ قرن ششم، شیخ شهاب الدین ابوالفتوح یحیی بن حبش بن امیرک سهروردی. خوانش امیر حسین. بسم الله الرحمن الرحیم. حمد باد ملکی را که هر دو جهان در تصرف اوست. بود هر که بود از بود او بود، و هستی هر که هست از هستی اوست. بودن هر که باشد از بودن او باشد. هو الاول الاخر الظاهر الباطن و هو بكل شیء بصیر. و صلوات و تحیات بر فرستادگان او به خلق، خصوصا بر محمد مختار که نبوت را ختمه به دو کرد، و بر صحابه و علمای دین رضوان الله علیهم اجمعین. دوستی از دوستان عزیز مرا سوال کرد که مرغان زبان یکدیگر دانند؟ گفتم بلی دانند. گفت تو را از کجا معلوم گشت؟ گفتم در ابتدای حالت چون مصور به حقیقت خواست که بنیت مرا پدید کند، مرا در صورت بازی آفرید، و در آن ولایت که من بودم دیگر بازان بودند. ما با یکدیگر سخن گفتیم و شنیدیم و سخن یکدیگر فهم می کردیم. گفت آنگه حال بدین مقام چگونه رسید؟ گفتم روزی صیادان قضا و قدر دام تقدیر باز گسترانیدند و دانه ارادت در آنجا تعبیه کردند و مرا بدین طریق اسیر گردانیدند. پس از آن ولایت که آشیان ما بود به ولایتی دیگر بردند. آنگه هر دو چشم من بردوختند و چهار بند مختلف نهادند و 10 کس را بر من موکل کردند. 5 را روی سوی من و پشت بیرون، و 5 را پشت سوی من و روی بیرون. این 5 که پشت سوی من داشتند و روی ایشان بیرون، آنگه مرا در عالم تحیر بداشتند، چنان که آشیان خیش و آن ولایت و هرچه معلوم بود فراموش کردم و میپنداشتم که من پیوسته خود چنین بودم. چون مدتی بر این برآمد، قدری چشم من باز گشودند. بدان قدر چشم می نگریستم، چیزها می دیدم که دیگر ندیده بودم و از آن عجب می داشتم، تا هر روز به تدریج قدری چشم من زیادت باز می کردند و من چیزها می دیدم که در آن شگفت می ماندم. عاقبت تمام چشم من باز کردند و جهان را بدین صفت که هست به من نمودند. من در بند می نگریستم که بر من نهاده بودند و در موکلان. با خود می گفتم گویی هرگز بود که این 4 بند مختلف از من بردارند و این موکلان را از من فرو گردانند و بال من گشوده شود، چنان که لحظه‌ای در هوا طیران کنم و از قید فارغ شوم. تا بعد از مدتی روزی این موکلان را از خود غافل یافتم. گفتم به هزین فرصت نخواهم یافتن. به گوشه‌ای فرو خزیدم
و همچنان با بند لنگان روی سوی صحرا نهادم. در آن صحرا شخصی را دیدم که می آمد. فرا پیش رفتم و سلام کردم. به لطفی هرچه تمامتر جواب فرمود. چون در آن شخص نگریستم، محاسن و رنگ روی وی سرخ بود. پنداشتم که جوان است. گفتم ای جوان، از کجا می آیی؟ گفت ای فرزند، این خطا به خطا است. من اولین فرزند آفرینشم، تو مرا جوان همی خوانی؟ گفتم از چه سبب محاسنت سپید نگشته است؟ گفت محاسن من سپید است و من پیری نورانیم، اما آن کس که تو را در دام اسیر گردانید و این بندهای مختلف بر تو نهاد و این موکلان بر تو گماشت، مدت هاست تا مرا در چاه سیاه انداخت. این رنگ من که سرخ میبینی از آن است، اگر نه من سپیدم و نورانی. به هر سپیدی که نور بازو تعلق دارد، چون با سیاه آمیخته شود سرخ نماید. چون شفق اول شام یا آخر صبح که سپید است و نور آفتاب بازو متعلق و یک طرفش با جانب نور است که سپید است و یک طرفش با جانب چپ که سیاه است، پس سرخ می نماید. و جرم ماه بدر وقت طلوع، اگرچه نور او عاریتی است، اما هم به نور موصوف است و یک جانب او با روز است و یک جانبش با شب، سرخ نماید. و چراغ همین صفت دارد، زیرش سپید باشد و بالا بر دود سیاه، میان آتش و دود سرخ نماید و این را نظیر و مشابه بسیار است. پس گفتم ای پیر، از کجا میایی؟ گفت از پس کوه قاف که مقام من آنجاست و آشیان تو نیز آن جایگه بود، اما تو فراموش کرده ای. گفتم این جایگه چه می کردی؟ گفت من سیاهم، پیوسته گرد جهان گردم و عجایب ها بینم. گفتم از عجایب ها در جهان چه دیدی؟ گفت هفت چیز. اول کوه قاف که ولایت ماست. دوم گوهر شب افروز. سیوم درخت توبا. چهارم دوازده کارگاه. پنجم زره داوودی. ششم تیغ بلارک. هفتم چشمه زندگانی. گفتم مرا از این حکایتی کن. گفت اول کوه قاف گرد جهان در آمده است و یازده کوه است و تو چون از بند خلاص یابی آن جایگه خواهی رفت، زیرا که تو را از آنجا آوردند و هر چیزی که هست عاقبت با شکل اول رود. پرسیدم که بدانجا راه چگونه برم؟ گفت راه دشوار است. اول دو کوه در پیش است هم از کوه قاف، یکی گرم سیر است و دیگری سرد سیر و حرارت و برودت آن مقام را حدی نباشد. گفتم سهل است، بدین کوه که گرم سیر است زمستان بگذرم و بدان کوه که سرد سیر است به تابستان. گفت خطا کردی، هوای آن ولایت در هیچ فصل بنگردد. پرسیدم که مسافت این کوه ها چند باشد؟ گفت چندان که روی باز به مقام اول توانی رسیدن، چنان که پرگار که یک سر از او بر سر نقطه مرکز بود و سری دیگر بر خط، و چندان که گردد باز بدان جا رسد که اول از آنجا رفته باشد. گفتم این کوه ها را سوراخ توان کردن و از سوراخ بیرون رفتن؟ گفت سوراخ هم ممکن نیست، اما آن کس که استعداد دارد بی آن که سوراخ کند به لحظه ای توانت گذشتند،
همچون روغن بلسان که اگر کف دست برابر آفتاب بداری تا گرم شود و روغن بلسان قطره‌ای بر کف چکانی از پشت دست بدرآید، به خاصیتی که در وی است. پس اگر تو نیز خاصیت گذشتن از آن کوه حاصل کنی، به لمحه ای از هر دو کوه بگذری. گفتم آن خاصیت چگونه توان حاصل کردن؟ گفت در میان سخن بگویم اگر فهم کنی. گفتم چون از این دو کوه بگذرم آن دیگر را آسان باشد یا نه؟ گفت آسان باشد، اما اگر کسی داند. بعضی خود پیوسته در این دو کوه اسیر مانند و بعضی به کوه سیوم رسند و آنجا قرار گیرند، بعضی به چهارم و پنجم و اینچنین تا یازدهم. هر مرغی که زیرکتر باشد پیشتر شود. گفتم چون شرح کوه قاف کردی، حکایت گوهر شب افروز کن. گفت گوهر شب افروز هم در کوه قاف است، اما در کوه سیوم است و از وجود او شب تاریک روشن شود، اما پیوسته بر یک حال نماند. روشنی او از درخت طوبی است. هر وقت که در برابر درخت طوبی باشد، از این طرف که تویی تمام روشنی نماید، همچو گوی گرد روشن. چون پاره ای از آن سوی تر افتد که به درخت طوبی نزدیکتر باشد، قدری از دایره او سیاه نماید و باقی همچنان روشن. و هر وقت که به درخت طوبی نزدیکتر می شود، از روشنی قدری سیاه نماید سوی این طرف که تویی، اما سوی درخت طوبی همچنان یک نیمه او روشن باشد. چون تمام در پیش درخت طوبی افتد، تمام سوی تو سیاه نماید و سوی درخت طوبی روشن. باز چون از درخت درگذرد، قدری روشن نماید و هرچه از درخت دورتر می افتد، سوی تو روشنی وی زیادت می نماید. نه آنچه نور در ترقی است، اما جرم وی نور بیشتر می گیرد و سیاهی کمتر می شود و همچنین تا باز در برابر می افتد. آنگه تمام جرم وی نور گیرد. و این را مثال آن است که گویی را سوراخ کنی در میان و چیزی بدان سوراخ بگذرانی، آنگه تاسی پر آب کنی و این گویی را بر سر آن تاس نهی، چنان که یک نیمه گوی تر آب بود. اکنون در لحظه 10 بار همه اطراف گوی را آب رسیده باشد، اما اگر کسی آن را از زیر آب بیند، پیوسته یک نیمه گوی در آب دیده باشد. باز اگر آن بیننده که راست از زیر میان تاس بیند، پاره از آن سوی تر بیند که میان تاس است، یک نیمه گوی نتواند دیدن در آب، که آنقدر که او از میان تاس میل سوی طرفی گیرد، بعضی از آن گوی که در مقابله دیده بیننده نیست نتوان دیدن، اما به عوض آن از این دیگر طرف قدری از آب خالی بیند. و هرچه نظر سوی کنار تاس بیشتر می کند، در آب کمتر می بیند و از آب خالی بیشتر. چون راست از کنار تاس بنگرد، یک نیمه در آب بیند و یک نیمه از آب خالی. باز چون بالای کنار تاس بنگرد، در آب کمتر بیند و از آب خالی بیشتر، تا تمام در میانه بالای تاس گوی را تمام بنگرد. آنجا تمام گوی از آب خالی بیند. اگر کسی گوید که زیر تاس خود نه آب توان دیدن و نه گوی، ما بدان تقدیر میگوییم که بتواند دیدن، اگر تاس از آب گینه بود یا از چیزی لطیفتر. اکنون آنجا که گوی است و تاس، بیننده گرد هر دو بر می آید تا این چنین می تواند دیدن.
اما آنجا گوهر شب‌افروز و درخت طوبا هم بر این مثال گرد بیننده برمی آید. پس پیر را گفتم درخت طوبا چه چیز است و کجا باشد؟ گفت درخت طوبا درختی عظیم است. هر کس که بهشتی بود چون به بهشت رود آن درخت را در بهشت بیند. ما در میان این 11 کوه که شهر دادیم کوهی است و در آن کوه است. گفتم آن را هیچ میوه بود؟ گفت هر میوه‌ای که تو در جهان میبینی بر آن درخت باشد و این میوه ها که پیش توست همه از ثمره اوست. اگر نه آن درخت بودی هرگز پیش تو نه میوه بودی و نه درخت و نه ریاحین و نه نبات. گفتم میوه و درخت و ریاحین با او چه تعلق دارد؟ گفت سیمرغ آشیانه بر سر طوبا دارد. بامداد سیمرغ از آشیانه خود بدراید و پر بر زمین باز گستراند. از اثر پر او میوه بر درخت پیدا شود و نبات به زمین. پیر را گفتم شنیدم که زال را سیمرغ پرورد و رستم اسفندیار را به یاری سیمرغ کشت. پیر گفت بلی درست است. گفتم چگونه بود؟ گفت چون زال از مادر در وجود آمد رنگ موی و رنگ روی سپید داشت. پدرش سام بفرمود که وی را به صحرا اندازند و مادرش نیز عظیم از وضع حمل وی رنجیده بود. چون بدید که پسر کریه لقاست هم بدان رضا داد. زال را به صحرا انداختند. فصل زمستان بود و سرما. کس را گمان نبود که یک زمان زنده ماند. چون روزی چند بر این برآمد مادرش از آسیب فارغ گشت. شفقت فرزندش در دل آمد. گفت یک باری به صحرا شوم و حال فرزندم بینم. چون به صحرا شد فرزند را دید زنده و سیمرغ وی را زیر پر گرفته. چون نظرش بر مادر افتاد تبسمی بکرد. مادر وی را در بر گرفت و شیر داد. خواست که سوی خانه آرد. باز گفت تا معلوم نشود که حال زال چگونه بوده است که این چند روز زنده ماند سوی خانه نشوم. زال را به همان مقام زیر پر سیمرغ فروهشت و او بدان نزدیکی خود را پنهان کرد. چون شب در آمد و سیمرغ از آن صحرا منهزم شد آهویی بر سر زال آمد و پستان در دهان زال نهاد. چون زال شیر بخورد خود را بر سر زال بخوابانید چنان که زال را هیچ آسیبی نرسید. مادرش برخاست و آهو را از سر پسر دور کرد و پسر را سوی خانه آورد. پیر را گفتم آن چه سر بوده است؟ پیر گفت من این حال از سیمرغ پرسیدم. سیمرغ گفت زال در نظر طوبا به دنیا آمد، ما نگذاشتیم که هلاک شود. آهو بره را به دست صیاد باز دادیم و شفقت زال در دل او نهادیم تا شب وی را پرورش می کرد و شیر می داد و به روز خود منش زیر پر می داشتم. گفتم حال رستم و اسفندیار؟ گفت چنان بود که رستم از اسفندیار عاجز آمد و از خستگی سوی خانه رفت. پدرش زال پیش سیمرغ تضرع ها کرد و در سیمرغ آن خاصیت است که اگر آینه ای یا مثل آن برابر سیمرغ بدارند هر دیده که در آن آینه نگرد خیره شود. زال جوشنی از آهن بساخت چنان که جمله مسغول بود و در رستم پوشانید و خودی مسغول بر سرش نهاد و آینه های مسغول بر اسبش بست. آنگه رستم را از برابر سیمرغ در میدان فرستاد. اسفندیار را لازم بود در پیش رستم آمدن. چون نزدیک رسید پرتو سیمرغ بر جوشن و آینه افتاد.
از جوشن و آینه عکس بر دیده اسفندیار آمد. چشمش خیره شد، هیچ نمی دید. توهم کرد و پنداش که زخمی به هر دو چشم رسید، زیرا که دیگر آن ندیده بود. از اسب در افتاد و به دست رستم هلاک شد. پنداری آن دو پار گس که حکایت کنند دو پر سیمرغ بود. پیر را پرسیدم که گویی در جهان همان یک سیمرغ بوده است؟ گفت آن که نداند چنین پندارد، وگرنه هر زمان سیمرغی از درخت طوبی به زمین آید و این که در زمین بود منعدم شود معن چنان که هر زمان سیمرغی بیاید این که باشد نماند، و همچنان که سوی زمین می آید سیمرغ از طوبی سوی 12 کارگاه می رود. گفتم ای پیر، این 12 کارگاه چه چیز است؟ گفت اول بدان که پادشاه ما چون خواست که ملک خیش آبادان کند، اول ولایت ما آبادان کرد، پس ما را در کار انداخت و 12 کارگاه بنیاد فرمود و در هر کارگاهی شاگردی چند بنشاند. پس آن شاگردان را در کار انداخت تا زیر آن 12 کارگاه کارگاهی دیگر پیدا گشت و استادی را در این کارگاه بنشاند. پس آن استاد را به کار فرو داشت تا زیر آن کارگاه اول کارگاهی دیگر پدید آمد. آنگه استاد دوم را همچنان کار فرمود تا زیر کارگاه دوم کارگاهی و استادی دیگر، و همچنان تا 7 کارگاه، و در هر کارگاهی استادی معین گشت. آنگه آن شاگردان را که در 12 خانه بودند هر یکی را خلعتی داد. پس آن استاد اول را همچنان خلعت داد و 2 کارگاه از آن 12 کارگاه بالا به وی سپرد، و دوم استاد را همچنان خلعت داد و از آن 12 کارگاه دیگر 2 به 2 سپرد، و سوم را نیز همچنان، و چهارم استاد را خلعت داد کسبتی زیباتر از همه، و او را 1 کارگاه داد از آن 12 کارگاه بالا، اما فرمود تا بر 12 نظر دارند. پنجم و ششم را همچنان که اول را و دوم را و سوم را داده بود هم بر آن قرار داد. چون نوبت به 7 رسید، از آن 12 1 کارگاه مانده بود، به وی داد و او را هیچ خلعت نداد. استاد 7 فریاد برآورد که هر استادی را 2 کارگاه باشد و مرا 1 کارگاه، و همه را خلعت باشد و مرا نبود. بفرمود تا زیر کارگاه او 2 کارگاه بنیاد کنند و حکمش به دست وی دهند، و زیر همه کارگاه ها مزرعه اساس افکندند و عاملی آن مزرعه هم به استاد 7 دادند، و بر آن قرار دادند که از کسوت دیبای استاد 4 پیوسته نیمچه‌ای براتی بدین استاد 7 دهند، و کسوت ایشان هر زمان از نو یکی دیگر بود، همچو شرح سیمرغ که دادیم. گفتم ای پیر، در این کارگاه ها چه بافند؟ گفت بیشتر دیبا بافند و از هر چیزی که فهم کس بدان نرسد، و زره داوودی نیز هم در این کارگاه ها بافند. گفتم ای پیر، زره داوودی چه باشد؟ گفت زره داوودی این بندهای مختلف است که بر تو نهاده اند. گفتم این چگونه می کنند؟ گفت در هر 3 کارگاه از آن 12 کارگاه بالا 1 حلقه کنند، بدان 12 در 4 حلقه ناتمام کنند، پس آن 4 حلقه را بر این 7 استاد عرض دهند تا هر یکی بر وی عملی کند. چون به دست 7 استاد افتد سوی مزرعه فرستند و مدتها ناتمام بماند،
آنگه چهار حلقه در یک حلقه اندازند و حلقه ها جمله سفته بود. پس همچون تو بازی اسیر کنند و آن زره در گردن وی اندازند تا در گردن وی تمام شود. از پیر پرسیدم که هر زره چند حلقه بود؟ گفت اگر بتوان گفتن که عمان چند قطره باشد، پس بتوان شمردن که هر زره را چند حلقه بود. گفتم این زره به چه شاید از خود دور کردن؟ گفت به تیغ بلارک. گفتم تیغ بلارک کجا به دست آید؟ گفت در ولایت ما جلادی است، آن تیغ در دست وی است و معین است که هر زرهی چند مدت وفا کند. چون مدت به آخر رسد، آن جلاد تیغ بلارک چنان زند که جمله حلقه ها از یکدیگر جدا افتد. پرسیدم پیر را که به پوشنده زره که آسیب رسد تفاوت باشد؟ گفت تفاوت است. بعضی را آسیب چنان رسد که اگر کسی را 100 سال عمر باشد و در اثنای عمر پیوسته آن اندیشد که گویی کدام رنج صعب‌تر بود و هر رنج که ممکن بود در خیال آرد، هرگز به آسیب زخم تیغ بلارک خاطرش نرسیده باشد، اما بعضی را آسان‌تر بود. گفتم ای پیر، چه کنم تا آن رنج بر من سهل بود؟ گفت چشمه زندگانی به دست آور و از آن چشمه آب بر سر ریز تا این زره بر تن تو بریزد و از زخم تیغ ایمن باشد، که آن آب این زره را تنک کند و چون زره تنک بود زخم تیغ آسان بود. گفتم ای پیر، این چشمه زندگانی کجاست؟ گفت در ظلمات. اگر آن می طلبی، خیزوار پای افزار در پای کن و راه توکل پیش گیر تا به ظلمات رسی. گفتم راه از کدام جانب است؟ گفت از هر طرف که روی، اگر راه روی راه بری. گفتم نشان ظلمات چیست؟ گفت سیاهی، و تو خود در ظلماتی اما تو نمی دانی. آن کس که این راه رود، چون خود را در تاریکی بیند، بداند که پیش از آن هم در تاریکی بوده است و هرگز روشنایی به چشم ندیده. پس اولین قدم راه روان این است و از اینجا ممکن بود که ترقی کند. اکنون اگر کسی بدین مقام رسید، از اینجا توانت بود که بیش رود. مدعی چشمه زندگانی در تاریکی بسیار سرگردانی بکشد. اگر اهل آن چشمه بود، به عاقبت بعد از تاریکی روشنایی بیند. پس او را پی آن روشنایی نباید گرفتن که آن روشنایی نوری است از آسمان بر سر چشمه زندگانی. اگر راه برد و بدان چشمه غسل برآورد، از زخم تیغ بلارک ایمن گشت. به تیغ عشق شو کشته که تا عمر ابد یابی، که از شمشیر بو یحیی نشان ندهد کسی احیا. هر که بدان چشم قوس کند هرگز محتلم نشود، هر که معنی حقیقت یافت بدان چشم رسید. چون از چشم برآمد استعداد یافت، چون روغن بلسان که اگر کف برابر آفتاب بداری و قطره از آن روغن بر کف چکانی، از پشت دست به درآید. اگر خضر شوی، از کوه قاف آسان توانی گذشتن. چون با آن دوست عزیز این ماجرا بگفتم، آن دوست گفت تو آن بازی که در دامی و صید می کنی. اینک مرا بر فتراک بند که صیدی بد نیستم. من آن بازم که صیادان عالم همه وقتی به من محتاج باشند. شکار من سیه چشم آهوانند که حکمت چون سرشک از دیده پاشند.
به پیش ما از این الفاظ دورند، به نزد ما از این معنی تراشند. پایان رساله عقل سرخ.